هر ارتباطی که خارج از نکاح باشه، که در اون نکاح نباشه، با نامحرم حرام است و هی حتی تا حد زناست. اگر به سوی چشمانتان به سوی شما نگاه میکنه، او زنا میکنه، و اگر شما به او نگاه میکنین، او زنا میکنه. اگر ای به شما تلفن میکنه، در تلفن صحبت میکنین، زنا هست. و اگر او صحبت میکنه، زنا هست. این گناه کبیره هست خواهرم، گناه کوچکم نیست. و احترام نیست که شما فکر میکنین. این شیطان است که چیزها را بسیار به انسان شیرین و لذت بخش تجلی میده، و این زرق میکنه شیطان که او این غریب است، این بیچاره احساس از این چطور میشه. چرا در حوال باید این احساس باید بتادم برای یک دختر برای بچه؟ چرا همین بچه اگر غریب است در حد غربت خود نمیمانه؟ چرا اگر شما دختر مسلمان هستین در حد مسلمانی تان نمیمانید؟ این حدود الهی هست خواهر ما که شما شکستید و این حدود را خراب کردید و شما تعدی کردید، از این حدود خارج شدید. شما به توبه نصوح ضرورت دارید، یعنی توبه بی بازگشت. شما توبه بکنید و از الله سبحانه و تعالی استغفار بطلبید تا الله سبحانه و تعالی شما را ببخشه و فراموش بکنید و این آواز مرا به او پسر هم روان بکنید. اگر تو مرد این نیستی که این خواهر را به عقد خود بیاوری، پس رها کن این گناه را. اگر تو تا این قدر مرد نیستی که صبر کن که فلان بیاد نه خیر، تا حال نشد، تا حال دروغ بود، تا حال حرام بود، تا حال زنا بود، تا حال تمامش گناه بود. اختلاط نامحرم زنا هست. زنا تنها به مسائل جنسی گفته نمیشه. هر ارتباط حرامی که یک زن را تحریک میکنه، یک مرد را تحریک میکنه، این تمام از این باعث چی میشه؟ باعث نفوذ بعضی از هورمون‌های خاص در جسم زنان میشه. کو زنان را چی میسازه؟ اونان را مطیع یک مرد میسازن، اونان را ضعیف میسازن، اون زنای بیچاره را تحت کنترل میآورن. پس اگر این مرد نمیتونه شما را به عقد خود در بیاره، اگر میتونه خوب، اگر فامیل قبول کرد خوب، اگر نکرد فراموشش کنید، توبه کنید و از الله سبحانه و تعالی استغفار بطلبید. آیا این برای این پسر ظلم است؟ نه خیر نیست. شما به خود ظلم کردید، اون پسر هم به خود ظلم کرده، هم به شما ظلم کرده. چرا؟ با شما به خاطر ظلم کرده که میدانست که شما در نکاح از اون نیستید، میدانست که شما بیگانه هستید، اجنبی هستید، میدانست که شما یک زن نامحرم هستید. پس آیا این پسر خوش داره که با مادر ازی یک مرد بیایه و با او اختلاط بکنه؟ آیا این مرد خوش داره که با خواهر ازی یک بچه 4 سال 5 سال ارتباط داشته باشه به این شکل؟ نه خیر. وقتی که در مقابل ناموس خود، در مقابل مادر خود، خواهر خود یک نفر غیرت میکنه، در مقابل دخترای مردم هم باید غیرت بکنه. تمام شما خواهران که هستین ناموس هستین، عزت هستین، شما عفت دارین. پس حد عفت و عزتتان را مراعات بکنید. از الله بترسید. اتق الله. باز میگویم از الله بترسید. اتق الله. این دنیا دنیای 5 روزه و 4 روزه است، فانی هست، میره پشت کارش. و این داستانای عشق و عاشقی یک 10 سال 15 سال بعد که بخیر سن شما زیاد شد، باز خنده میکنین که میگه اوه ما چقدر به عقل بودم. استاد عارفی راست گفته بود.